بچه ها دقیقه بفهم بچه ها بحث امروزمون بحث دور در گراف با دقیقه لطفاً به من گوش بدید بچه ها این گراف ها ببینید A, B, C, D, E خب بچه ها تفاوتی که دور با مسیر داره تو یک کلمه است نقطه شروع و پایانش یکیه یعنی شما از هر جایی که شروع به حرکت کردی به همون نقطه هم حرکتت ختم میشه ببین به عنوان مثال فرض بفرمایید من از نقطه آ شروع به حرکت میکنم میام به بی بعد میام به سی برمیگردم به خود آ این مسیر تعریفش فقط رأسه اول آخرش تکرار داره سه تا یال بچه ها اینجا طی شده اینا بهش میگن دور به طول سه چون سه تا دونه یال طی شده خب حالا یکی دیگه من براتون بنویسم ببین مثلا از وی شروع به حرکت میکنم بی ای بی سی دی این میشه دور به طول چهار از بی شروع به حرکت کردن به خود بی خرج آیا حتما بچه ها دور از بیرون زده میشه؟ نه مثلا این دوره ببین بچه ها فرض بفرمایین که از آ بیاین به بی بعد بیاین به ای بعد بیاین به دی بعد بیاین به سی برگردین به آ ببین A, B, E, D, C, A چند تا دونه یال طی شده بچه ها؟ پنج این میشه دور به طوله و دورهای دیگری هم ممکنه تو این شکل به وجود بیاد بچه ها تو تعریف دقیقش میگیم یک دور در گراف دنباله ایست از رؤوس گراف که از یکی از رؤوس آغاز و به همون رأس پایان میپذیره با دو تا ویژگی یک رأس تکراری ندارد به جز رؤوس اول آخر دو هر دو جمله متوالی دنباله دو رأس مجاور در گراف به تعداد یالهایی هم که تو هر دوری طی میشه بگیم طوله دو پس یاد داشته فهم؟ یک دور در گراف تیترش هست دور در گراف بله تیترمون بچه ها هست دور در گراف بچه ها تدبیر چون اینجور باشی که همه از آ یه کمی باید صبر کن ببین ما الان به بسم الله رو گفتیم نه هنون ویژگی هاشو گفتیم هیچی نگفتیم همه اینا رو برتون و کارتش من یکی یکی برمیم دستتون یک دور در گراف دنبال ایست از رؤوس گراف که از یک رأس آغاز و به همان رأس پایان می‌پذیرد با دو ویژگی زیر سر ساعت یک دنباله دور رأس تکراری ندارد به جز رؤوس اول آخر دو هر دو جمله دو هر دو جمله متوالی دنباله دو رأس مجاور در گراف می باشن
سر ساعت بنویسی به تعداد یال های طی شده در هر دو، به تعداد یال های طی شده در هر دور طول دور بویی که همواره یک واحد کمتر از تعداد جملات دنباله می باشد. بچه ها مثالش ها از تابلو بنویسید، اگر سوالی تو ذهنتون هست چند دقیقه صبر بکنید تا من بحثم تکمیل بشه، به احتمال زیاد سوالتون حل میشه. نشد بپرسید من جواب بدم. من برم سراغ نکاتش بچه ها. نکته یک، در هر گراف و در صورت وجود، در هر گراف و در صورت وجود بچه‌ها یاد داشته بفهمید طول دور از 3 میتونه باشه تا پی، یعنی کمترین طول دورمون بچه ها 3 هست. یعنی مثلا یه موقع بگوی آقا من دنباله یه دورم هست آ بی آ، هم چیزی نداری، حداقل باید از 3 تا یاله طی کنی تا دور تشکیل بشه، در حالی که مسیر بچه‌ها طول مسیر از 0 میتونه باشه تا پی منهای. حواستون باشه زیره در صورت وجود خط کشید. این به این مفهوم نیست که همه گراف ها این دوره را دارند، خیلی گراف اصلا یه دونه دوره هم توشون پیدا نمیشه که به خیال تازه بگی طول دوره چنده. میگیم در صورت وجود طول دوره اینجوری. بچه ها اگر یالایی که در دو تا دور طی میشه یکی باشه، این دور را یکی به حساب میاد.
ببین الان تو همین مثالی که الان شما رسم کردی یه دور من برات نوشتم آ بی سی آ درسته. حالا من اگه همین رو بنویسم بی آ سی بی این هیچ فرقی به لایه نداره، چون یا لایه که تهی کردی یک سانه. ببین ظاهره این دو تا دور کاملا متفاوته، با نگاه به اون شکل بکنی، ببین رو شکل نگاه بکن، چه من بگم آ بی سی آ چه بگم بی آ سی بی اینا یکی هم. نمیدونم آقا در جهت چرخشه، در جهت حرکت عقرب های ساعت و خلافه، هیچ کدوم از اینا تو دور اهمیتی نداره. دو تا دور اگر یالایی که توش تی میشه یک سان باشه این دور یکی به حساب میاد. الان تو مثال قبلی این دو تا دور یکی هم، در حالی که ظاهرشون کاملا متفاوته، ولی چون یالایی که تی میکنن یک سانه هیچ فرقی با هم دیگه ندارن. نکته دو، اگر یال هایی که در دور هایی به ظاهر متفاوت طی می شوند یکسان باشند، دورهای فوق یکی به حساب می آیند. در مثال قبل این دو تا دوره بچه ها بنویسید از تو تابلو آ بی سی آ، همان بی آ سی بی است. خب بچه ها، رؤوس درجه یک و رؤوس درجه صفر در هیچ دوری نمیتونن شرکت کنن. چرا؟ رأس درجه صفر رو که اصلا نمیتونی بهش برسی که بخوای خارج بشی. رأس درجه یک رو بهش میرسی ولی خارج نمیشی. پس حواست باشه رأس درجه صفر و درجه یک در هیچ دوری شرکت نمی کنن. نکته سه، رؤوس درجه صفر و رؤوس درجه یک در هیچ دوری شرکت نمی کنند. و نکته آخرش، نکته چهار، ببین بچه ها، بیشترین سوالی که ممکنه از شما پرسیده بشه مربوط به دور به طول سه و دور به طول چهار، بیشترینش ها. حالا نشه من یه سوال دور پنج بدم شما بگوی پس چرا پنج دادی، یا سه و چهار بیشتر از بقیه از شما سوال میکنه. دور به طول سه بچه ها فقط شکلش میتونه سه زلی باشه، مثلث، هیچ راه دیگری نداره. ببین این یه دور به طول سه آ بی سی آ، این میشه دور به طول سه که چیه؟ سه زلیه، مثلث. اما دور به طول چهار بچه ها دو مدل داره، هم میتونه چهار زلی باشه آ بی سی. ببینی میشه آ بی سی دی آ، اینه بهش میگن دور به طول چهار
که چهار ضلعیه. ممکن هم هست دور به طول چهارمون به شکل پروانه باشه. بچه اینجا رو ببینید، این دوره ببینید، من می نویسم A B D C A ببینید شکل پروانه داره A B D C A، که البته شما میتونی قبل از اینکه روی این عملیات انجام بدید این پیچه وسط رو بازش کنی میشه چهار زد فرقی نمی کنه که چون نقطه تقاطعی که در کار نیست که این گره رو از این وسط بکن میشه A B D C A A B D C A که با اینجا من نوشتم هیچ فرق نداره، نیازی نیست این کار رو انجام بدید، ولی میگم اینم همون چهار زد یه پیچ فقط داشته ده. این هم میشه دور به طول چهار، مدلش اسمش ما میذاریم چی؟ نکته چهار، دور به طول سه، قطعاً به شکل سه ضلعی است. دور به طول سه قطعاً به شکل سه ضلعی است، ولی دور به طول چهار می تواند چهار ضلعی یا پرمانعی باشد. شکل شرحس کنید بچه ها. برای پیدا کردن دور در یه راه مثل مسیر باید نمودار داشته باشیم؟ نه، نمودار باید داشته باشیم، از نمودار بکشیم. خب اگه نمودار گرافو به ما داده باشن که حالا چندین مثال داریم که تکلیفش معلومه، اما اگر یه موقع دنباله به شما داده بود اول باید رسمش کنی بعد بیای دور توش پیدا کنی. تست لطفا test درجه رؤوسه رافی اعداد
درجه رؤوسه رافی اعداد، این اعداد بچه ها بنویسید، 5 4 4 تا دونه 2 یه دونه 1 می باشد. این گراف چه تعداد دور دارد؟ گزینه ها 3 4 5 6 3 4 5 6 یه چیزشو یادم رفت بهتون بگم، به پرانتز جلو صورت سوال باز کنید، بنویسید میدانیم دو رأس با درجه بزرگتر مجاور نیستند، میدانیم دو رأس با درجه بزرگتر مجاور نیستند. نه من باید تو صورت سوال میگفتم بچه ها، یعنی سوالش در واقع اینجوریه، درجه رؤوسه رافی اعداد فلان می باشد که دو رأس با درجه بزرگتر مجاور نیستن، حالا تعداد دورهای این گراف های بچه ها به من روش بدیم. بچه ها اگر تو گرافی دو تا رأس درجهش از بقیه بیشتر بود مثل این سوال، باریکن بهترین راه رأس گیره، شما یه دونه از رأس ها را بالا بذار، یه دونه اش را پایین، بقیه رؤوسا این وسط بذار، این بهترین راه رسم این گراف هست. گراف هایی که دو تا رأسش درجهش از بقیه درجه، این که اونجا بشینی یا این وسط ها بشین که ببینید، نمیشه همونجا بشینی که حرف بزنی هم تابلو را ببینید، وقتی بیا اینجا، وقتی بیا اینجا بلند شو، حرفا کم کن، حوصله ندارم، زود باش بشین اینجا. خوبا خب بچه ها، گراف هایی که دو رأسش درجهش از بقیه بیشتره، یکیش رو بذارید بالا، یکیش رو بذارید پایین، بقیه رؤوسا این وسط به صورت روی خط کار کنید. حالا ببین چی گفته؟ گفته دو رأس با درجه بزرگتر مجاور نیستن، یعنی حق نداری 5 و 4 رو به هم دیگه وصل کنی. خب آقا اینا به این که نباید وصل کنی که چه جوری درجهش 5 بشه، مجبوری به 5 تا رأس دیگه وصل کنی، آیا راه دیگری داری؟ نه، این هم درجه شاره، به اون 5 حق نداری وصل کنی، خب به 4 تا از اینا وصل، این یکی، این دو تا، این سه تا، این 4 تا، تموم شد. آقا 5 4 2 2 2 2 1 یکی کلن هیچی همونش دور نمیشه، اون که یکی که اصلا ولش میتونی با یالش حذفش کنی، میتونی با یالش حذفش کنی. حالا بیا تو بقیه بگرد دور را پیدا کن، بچه ها به دست من نگاه بکنی، ایتی که شامل دوتا یاله دیگه، با این دوتا کنارش یه دور به طول 4 تشکیل میده یا نه؟ اینجا 4 زدی هست یا نیست؟ همین با بعدیش تا حالا دوتا، همین با آخری تا حالا 3، یه سراغ بعد، این با این 4 با بعدیش 5 و نهایتا 6، یعنی گراف فقط 6 دور به طول چند داره؟ 4 زلی یا بشماریم میتونید تو خونه اگه یه خواهر یا برادر کوچیک تر داریم حدود 6 7 ساله میتونید بشماره اینا رو، ببینید این یه 4 زلی، البته حواستون باشه 4 زلی که رأساش رأسای گراف باشن، دار نکنه شکل یه جوری باشه دو تا یال و وسطا به هم برخورد کرده باشن تو یه 4 زلی پیدا کنی، یا رأساش باید رأسا گراف باشه. بذار من اینا یه حالیش کنم همه دو فهمید. آقا این یه 4 زلی حله؟ حالا اینا بگه با این تیکه شد دو تا، با بعدی نه میدونم چرا 4 زلی، برای اینکه نکته چهارانی گاه کن، برای اینکه اونجا داشته حرف میزدی،
از نکته چهارا نگاه کن. آه بخونه یه حد نقبه از سه باشه بعد ادامش ولی دور بتونی چهار تا من چهار زدی یا پرمانه ای باشه همون شو الان چهار زدی یا دور بتونی چهار هسته نی مگه چهار تا یه آلته ای نشده همون شو دور بتونی چهار سریع بچه ها میام اگه به جز دو تا از این دو تا سه بود یعنی در جز پنج ها فر از الان دو تا شو برای سه میکنم خوبه؟ سه میکنم یه دو تا شو به هم بس شما بنویس که بیل برداره چهار تر هست بچه ها این هم یه توضیح برش بنویسیم بخن رسم شکلش ها یه توضیح بنویسیم که دوتا رسم و درجه بزرگ در پایین آمده باشن دبلوری حرف ها چند خب یه توضیح بچه ها برای رسم شکل بنویسیم بنویسید در دنبال های گرافی که در دنبال های گرافی که دو رأس آن درجه ای بیشتر از بقیه رؤوس دارند دو رأس با درجه بزرگتر را بالا و پایین شکل قرار داده دو رأس با درجه بزرگتر را بالا و پایین شکل قرار داده بقیه یه رؤوس را روی خطی مستقیم بین آنها قرار دهید بین آنها قرار دهید تست بعدی درجه یه رؤوس گرافی اعداد این اعداد بچه ها از تابلو بنویسید 5 4 3 2 1 بسلام درجه رؤوس گرافی اعداد 5 4 3 2 1 می باشد این گراف چه تعداد دور دارد؟ گزینه ها 3 4 5 6 نفر نباید این دوتون موجه هم بدم نه دیگه تحکیل نکرده دیگه ولی بازم با رسل اون همون شکل با ببین 5 و 4 این دفعه 4 تا رسل میاد وسط اصلا باید باشن باید باشن چهاره ای نداره اینجا وقتی این درجهش 5ه به هر 5 تا باید وصل کنی اینم که درجه 4ه به 4 تا باید وصل کنی خب اینم البته این با 5 آره وصل کنی ببین چون 5 خود به خود پایینه وصل آره 3 زدی هم این 2 2 2 1 میگن 3 زدی هم داره قبول داره آقا تعداد دورها به طول 3 سه زلی یارا پیدا کنید به ممه دو تا سه تا سه تا آقا این یکی سه تا این دو تا
یکی هم این بر؟ ست. پس سه زد یا ست. حالا تعداد دورها به طول چهار. دوتا. ست. این یکی. حالا همین رو با اون آخر یه بگیر؟ دوتا. یکی هم وسطیه؟ ست. سه و سه؟ حالا یه چیز قشنگه برای تو بگم بچه ها. اول این سوال ازتون بپرسم. اگه این تو گزینه ها هفتم داده بود شما چقدر باید وقت میذاشتی که بفهمی آقا حالا این سوال ساده است بعضی موقع شکل و پیچیده تر از این هاست میفهمیدی که آیا هفتمی وجود دارد یا نه کار سخته بود دیگه بچه ها به همین دلیلی که الان براتون گفتم تو گزینه آخر نه بزرگترین عدد تقریبا بچه ها تو تمام سوالایی که تو حالا از دور تو کنکور اومده عدد بزرگ جواب بوده که در گذشته ببین این در مفهوم خب نه میدونی چی میخوام برای بگم ببین یه وقت شکل بچه ها یه شکل ساده است مثل این اینا حالا هفتم داده بود چی کاری غیر از این نمیشه کرد که هفتم یا توش پیدا کرد اما حالا ادامهش که میریم جلو ببینید شکل ها بعضیش خیلی پیچیده میشه و اگه بخواد عددی بزرگتر از گزینه واقعی به شما بده این که حالا آیا چون شما فقط از راه شکل باید بری دیگه فرمول که نداره چه خاطر جمع بشه که و اگه عددی بزرگتر از اون گزینه واقعی به شما داده شد خیلی کارا برای سخت داره و همین دلیل تو چند سال گذشته هرچی از این عدد که از اون شکل میخواسته پیدا بکنه عدد بزرگتر مگر اینکه گراف کامل باشه که گراف کامل اصلا فرمول داره مثل تعداد مسیر را که فرمول داشت تعداد دوراش هم فرمول داشت بله که میدین به طول چهار به طول سه از رو شکل بیدن بود شما تو این گراف که دو و چهار و شیش تا رأس داره میتونی بگیم ماکسیموم طول دور در صورت وجود شیش ما که نداره که از تست بعدی لطفا میخواه اینا مثال نیستیم بچه گزینه نمیخواد برش بزنیم مثال درجه یه رؤوسه یه رافی اعداده اینا رو بچه ها یاد داشت بکنم درجه یه رؤوسه یه رافی اعداده پنج چار دو تا سه دو تا دو یه دونه یک یه دونه دو می باشد این گراف چه تعداد دور دارد فقط شکلش رو بچه هم براتون بگم این قبلی هست اون تا اون دوتا دورا که من بقیم بس کنم میشه دوتا سه درسته؟ الان دوتا دوره رو بقیم بس کنم میشه دوتا سه دیگه یعنی همون روند قبل یا انجام میدی فقط آخره کارش این دوتا دوره به هم بس میکنی میشه دوتا سه الان گراف شما اون چیزیه که مسئله داده بگردین بچه ها فقط هم سه و چهار داره با بگردین ببینیم چند تا دور به طول سه داره
و با اجازه شما اینا اسم گذاریش میکنم چون میخوام بنویسم دوراشو. آ بی سی بی ای و سه آش تعداد دورها به طول سه پنج تا. اگر دوست دارین بنویسین تا بنویسینش بفهم آ سی بی اولش آ بی سی آ اون بالایی دیگه بی سی اف بی سی اف بی این دوتا دوتا مثلثه رو فعلا نوشت بی آ اف دیگه آ بی اف آ دی اف آ بی اف آ بی اف آ آ بی اف آ آ بی اف آ آ سی اف آ سی اف یه نفر بگیر یه نفر آ دی آ دی اف آ آ دی اف آ A D F A کاملا درست است. A C F A این پنج تایه. حالا دور ها به طول چهار. خیلی کاری بکنی. چی گفت سه تا؟ میخوام بخونه بنویسم. بگین طوری. آقا A B F C A یه لحظه اجازه بده A B F C A خب A B F D A آفرین A B F D A بله A C F D A A C F D A دیگه A B C F A C B A B C F A A B C F آه آه بی سی آه بی سی آه آه بی سی آه آه بی سی اف آه آه سی بی اف آه سی بی اف سو شده خب اینجا همون روسی کدومه؟ اولی آخری بی اف آه اولی آخری کجاشیه چیه؟ یکی نیست حالا یاله بی سی یا این داره رو یاله بی سی یا نداره آه سی بی اف آه هم میشه A C B F A B F A بله A C B F A خب اینم دور ها به طول چهار که چند تا شد؟ دور به طول پنجش نمیخوام دور شما تو صورت های زحمت کشین سه با چهارش فقط پنج داریم بعد پنج داریم صورتش فقط سه با چهار رو توی یکی پیدا کنیم در مثال چی بود؟ فلان خب بعدش ادامه تعداد دور ها به طول سه و چهار را بیاری سه یا چهار را بیاری تعداد دور ها به طول سه یا چهار را بیاری برای دور به طول پنجش هم بچه ها الزام هم باید بی سی ها وارده کار کنیم یعنی غیر بی سی نمیتونیم داشته باشیم حالا بذارید من رو توشو برای دو منویس هم ببینید چیزی که به ذهنتون میرسه آ بی سی دی
دور به طول 5 A B F C B C A B C F C A C B A C B F D A اینم دو تا بیسی ها باید همون یاد را تهی کردی الان نگاه کنی که همون یاد را تهی کردی یا نمیسی بنویسم چی گفت؟ همون یاد را تهی شد یا نم؟ بگو اون چه تایی کنم بیسی اف دی آبی بیسی اف دی آبی بیسی اف دی آبی همینه اما اولی هست همونه دیگه تست خودش بچه‌ها فقط دور به طول 4 را می‌خواست تست اصلیش ولی حالا من مثالش کردم که بقیه دور را هم پیش بگیره همینطور دونه دونه بشمونی؟ هیچ جایی نه حالا یه سری از اشکال پس یه لطرین این شکلش متقارن نیست چون متقارن نیست یه ذره کار شما را سخت بکنه ولی اکثر سوال را دیم در شکل متقارن نیست شکل متقارن یه گوشش که شکل پیدا کنی میتونی تغییرش بدی به بقیه جا حالا میرسی خون کن قشن شکل میده میگه تعداد دوراشو بگیم باشه دیگه یا دور قاله دیگه خب بابا بزنم توش خراب بشه راحت بشه خب نفسش دوباره گفتم اصلا این بچه ها دوبار تا حالا تست سراسری بود دقیقا خود این سوال که آقای خوبه تا ببشه این سوال دوبار بچه ها تست سراسری بود گراف سه منتظمه مرتبه یه شیشه سه منتظمه مرتبه یه شیشه 13 تاست گفته که چند تا دور داره چند تا دور به طولی 4 چند تا دور به طوله 4 یاد داشت بفهم تست در گراف سه منتظم مقابل در گراف سه منتظم مقابل چه تعداد دور به طول 4 وجود دارد با 8 میشه گلوله ها 8 میزونی؟
خیلی بالا رفته. آقا چهار زل یا پروانه ای بگر چهار زل یا پیدا کن. یه دونه چهار زل یا من برای رست کنیم. شما ما یه رنگ دیگه باید رست کنی که بعد تو وجه بشی چی کار کردی. آقا یه چهار زلی مدلش هست A B C D A. بچه ها نگاه بکنید این شکل یه شکل متقارنه. یه دونش ها که رست بکنی شما باید از خوشت استفاده کنی بگی کلن چند تا داره. ببین مگه الان B C وسط این دوتا زل نیفتاده؟ پس هر کدوم از این زل ها میتونن وسط دوتا زل دیگه بیفتن. شیشتا شیش مدل چهار زل. این دیگه بچه ها ربطی به این نداره که نمیدونم ریاضی بلد باشه. جانم آقا عزیزان به من گوش بده. بچه شیش مدل چهار زلی پیدا کرد. یه بار دیگه من شیش مدلشو بگم. این زل بی سی ها ببین این زل بی سی افتاده وسط این دوتا زل. حالا به جای اینکه بی سی وسط بیفته ممکنه این وسط بیفته ممکنه این شیش تا زل کناری داری دیگه. پس شیش تا دونه دور به این شکلی تشکیل میدی. حالا پروانه ای ها اینا شد چهار زلی ها. حالا بریم سراغ پروانه ای. ببین پروانه ای یکیش اینه دو تا مقابل هم دیگه پروانه ای تشکیل داده. سه تا همونشون می نویسمش برات. آ بی کرونا آ بی ای بی آ. اینم سه مدل پروانه جمع میشه چند تا؟ سری بچه آزادی فقط برو فقط نه فقط برو میمستش نگی میمیرم فقط تو برو. به طول پنج اصلا نداره نه؟ به طول پنج اصلا نداره یه دونه چهار پاسه چی؟ میدونم میگم پنج کلن داره یا نداره دو سه چهار نداره دو سه چهار داره دیگه؟ نداره بگو از بی بیا بگو نداره بگو فقط یه اضافه تره این فقط یه دونه شیش داره شیش داره فقط هم دیگه چی نداره سه زلی که نداره چهار زلی نداره آقا کل دوراش شد ده تا؟
کل دورایی که اگه فقط به طول 4 نبود. آره یه دونه بیرون میشه. یه دونه فقط. آقا یه لحظه آقا میشه من یه سوال بپرسم؟ حالا اینه بنویس قبلی است باشه حالا اینه بنویس بعد من اینجا باباش برام کلاس میام میپرسی اتفاقی نمیفته من که تو رو نازنم بری بیرون کیه بزنم برو فقط زودم نمیده دور برو فقط برو شما که اون یه دست پس میزنه این با خفیشی تو بلد نیست تست بعدی لطفا با توجه به نمودار گراف مقابل با توجه به نمودار گراف مقابل تعداد دورها به طول 4 کدام است؟ گزینه ها 2 3 4 5 بیاید کلاس با تمام شد از یه فرد بخونه؟ در دست بخونه همیشه با یه چیزی که هر بچه ها این گراف داره بینیم این گراف تست سراسری بوده منطقه نه این که این شکل داده باشی ما قبلا یه بحثی که کتابه داشتیم به نام گراف بازه ها یه سری بازه را میداد با یه تعاریفی ما باید گرافش را رسم کردیم این اون بازه ها را داده بود تو تست سراسری حالا از رو اون بازه ها یه همچین گرافی رسم شد چون شما بازه ها را نخوندید من خود گراف اصلی ها براتون رسم کردم حالا تعداد دوره را شما خواهد پیدا کنید تعداد دوره بتونی چند؟ ببینید بچه ها یه کمی با هوش عمل کنی اولا که این چون درجه یکه به همراه یادش بذار کنار بعد یه چیز دیگه این رأس افا ببین تو اینا به جا اینجا میتونی بیاری اینجا به بی یا سی وصل کنی هیچ ایرادی هم نداره ببین این شکلی میشه نگاه بکنی آ بی سی ان دی بچه اینجا که اصلا یه چهار زدیه گراف کامله این گراف کامله رو رسمش بکنی خب اون ای هم که حذف کردی اف را بیاریدش اینجا به بی یا سی وصل بعد سی رو ببریم بالا سیگه ببری بالا کدومه دیگه؟ گره اون شه یه الان همونه الان آقا فقط به من روش کده رضا من هدایت کنم کلاس بچه ها افا من از اونجا آوردم وز کردم به بی یا سی خب قبل دادم به بی یا سی وز منطقه الان گراف باز شده خب حالا ببین اون تیکه که گراف کامله را نگاه کن این تیکه خب یه چهار زلی داره A, B, C, D, A دو تا پروانه ای داره یکی این دو تا رو به رویا یکی این دو تا رو به رویا درگیر میشه الان دو تا بالا یاشی میشه بگی A, B, D, B, C, A حالا دو تا پایینی ها A, B, D, B, C, A
این ماله کجاست؟ اون ماله اون تیکه کاچاره. جالب اینه که حالا تو ادامه یه درستمون برای جلسه بعدی که من ننویسایی دارم حالا فقط من شد جلسه بعدی که بچه ها من میرم رو فاز تعداد دوره تو گراف کامل خیلی راحت میفهم که چرا اینجا سه تا شده و چه جوری به دست اومد. حالا بیا سراغ این F. ببین این F چکار میکنه؟ یکیش هست F B A C F F B A C F یعنی از اون طرف رفت. یکی کم F B D C F F B D C F چه شد چند تا؟ حالا صحبت من اینه اگه تو این شکل یکی از گزینه ها را 6 داده بود چقدر ما باید وقت بذاریم که بفهمیم آقا 6 رو می وجود داره یا نه؟ به همین دلیله که تو چند سال گذشته همش عدد بزرگ جواب بوده. هر جو صلاح بدونی ولی من همیشه تأکید میکنم در سالهای گذشته میدونی نگرانیم از چیه؟ نگرانیم از این است که یه سوال آب گوشتی مثل اون 5-4-2-2-2 بده که راحت میشه پیدا کرد بعد نیاد گزینه بزرگ رو بده. شما بچه ها یه ذره با هوش عمل بکنید. آقا شکل داری که ساده است، خب نگاه بکن توش مطمئن بشید. حالا خب حالا شکل اینجوری هر جا سه اون افه که یه دونه بیشتر نداره درسته؟ چهار زدیه چند میشه؟ دو به دونه سه میشه سه از چهار زد در سه یه منهایی با دونه چهار با یکی بیش کجا؟ چون درجه یک بوده اصلا دونه پس یه نداشتی بودشتی بشه نه آقا من الان میام بفرسیم. آره نخوره بیده بودم برو بیده فقط موازه باشتنه بسش گرافی که میخوام براتون رسم بکنم بچه ها معروفه به گراف پترسن. گراف پترسن پنج دونه رسم بچه ها توی یه دایره یه بزرگتر رسم بکنید و پنج دونه رسم توی یه دایره یه کوچیکتر رسم بکنید.
پنج تا بیرون، پنج تا یه دایره کوچیک. دایره بیرونی را پشت سر هم بس کنید به هم، یه پنج زل وسطیه را پنج زل ایش نکن، یک در میون به هم بس کن میشه ستاره، یک در میون. آقا اینا به کدوم بس کنم؟ بر بر اینجا میشه ستاره، یه پنج زل بیرون، یه ستاره، یه پنج پر داخل. حالا هر کدوم از رأس بیرونیه را به داخل یه نظیرش برس. این گراف اسمش هست گراف پترسن، سه منتظم مرتبه دهه، سه منتظم مرتبه ده. پس دارای 15 تا دونه یاله، مگه آر پی مساوی 2 کیو نبود؟ 15 تا دونه یال داره. خب حالا جالب اینه گراف پترسن بچه ها دور به طول 4 و 5 و 8 و 9 داره، 5 و 6 و 8 و 9 داره، ولی دور به طول 3، 4، 7 و 10 نداره. حالا اینا هیچ کدوم مهم نیست. من کاری که میخوام برای شما انجام بدم، میخوام تو این گراف پترسن بیام تعداد دور را به طول 5 براتون پیدا کنم که کمترین بود تو سوال قبلیام. یعنی من سوال قبلی ها اکثرا تمرکزم رو 3 و 4. من تا قبل از اینکه اونو بگم یه توضیح کوتاه هم میخوام برای گراف پترسن بدم، بعد تستش حل بکنم. سریع یاد داشت بفهمون بچه شکل چی؟ نه الان توضیحی که من میدم بنویسیم، تیتر بنویسیم گراف پترسن، توضیح بنویسیم بچه. گراف پترسن گرافیست سه منتظم مرتبه ده، سه منتظم مرتبه ده با اندازه 15 و به شکل زیر. شکلش سریع رسم کنید بچه ها تو باید ادامه توضیح آتش بگیرید. آقا 5 تا رأس یه دایره بزرگتر، 5 تا رأس یه دایره کوچیکتر. دایره بزرگ را 5 زدیش کنید، دایره کوچیک را ستارش بکنید، نشوید. یک در میون را در پس کنید داخلیه. گراف پترسن دورهایی به طول 5، 6، 8 و 9 دارد، ولی دور به طول 3، 4، 7 و 10 ندارد. حالا سر ساعت بنویسید قسط. در گراف پترسن در گراف پترسن پرانتز بنویسید نمودار زیر، پرانتز رو بندید،
تعداد دورها به طول 5 را بیاد. یا کدام است؟ گزینه ها هفت، نو، ده، دوازده. بچه ها این جلده بریم پنج زدی هست یا نیست؟ چند تا دونه؟ پنج تا باری کرده. ببین ممکنه این دوتا درگیر شده باشه یا این دوتا یا این دوتا یا این دوتا یا این دوتا میشه پنجتا. پس این رنگ قرمزه پنج. یه پنجتا هم داخلی نه اونارا حالا بعد میگه سراغش. بازم بچه ها باید بتونیم پنجزلی پیدا بکنیم. نگاه کنیم این چیزا میاد یه مثلث میشه پنجتا مثلث. یک کل خودش هم یه پنجتا به لحظه من میشه. شما بگردین تو این شکل ببینم بازم میتونید پنج زلی پیدا کنید. A B H A B H G اون نمیدونم چی چیه نمیدونم A B H J G A A B H J B G A G A این برنامه اون شب برتر برتر این پنجتا هم از این باده این هم دوباره پنجتا. چرا؟ آقا اینا این زلی آبی یا درگیر کرده میتونه به جا آبی هر کدوم از زل آیه دیگه هم درگیر. این چند تا؟ پنج و پنج ده. یه پنج زلی بیرون داریم یازده. پس قطعا میشه گزینه آخر من تقدست دیدی؟ حالا اون یکیش کجاست؟ ستاره داخلیه. ستاره داخلیه بعد گفتیم دوازده دیدی دوازده که سود پنج درسته این دو تا رو نفهمیدن برگرد همیشی تیزی شبابه اول چند آقا این پنج نه این پنج و پنج و پنج و دو تا رو خب منم همون دو تا رو دارم برد این یکیش بله های کم استفاده کنید.